خب سلام به شما. امروز میخوایم یه نگاهی بندازیم به یه متن خیلی متفاوت، متنی که دیدگاهش درباره منشأ ما، آفرینش و حتی سرنوشتمون شاید حسابی غافلگیرتون کنه. داریم از گزیده‌ای از کتاب منشأ آدم حرف میزنیم. ادعاهای خیلی بزرگی داره. مثلا میگه حلقه گمشده داروین پیدا شده. آره، ولی نه اون شکلی که احتمالاً انتظار دارید. دقیقاً. سوال اصلیش اینه که آیا خو، که اینجا یعنی خداوند، انسان رو مستقیم آفریده یا نه؟ یه موجودی به اسم سوفیزم رو واسطه کرده. بله. آماده اید با هم این ایده ها رو باز کنیم؟ حتماً. ببینید، جذابیتش اینه که مفاهیم خیلی آشنا، مثلا آدم و حوا، شیطان، بهشت، جهنم، اینا رو برداشته خب و یه تفسیر کاملا عرفانی و خیلی خاص ازشون میده. البته باید اینجا یه نکته رو بگم. منظور از سوفیزم تو این کتاب اون تصوفی که ما به عنوان یه جنبش تاریخی میشناسیم لزوما نیستا. پس یه مفهوم خاص تو خود این متنه. دقیقاً. یه جور موجود یا اصل اولیه است توی نظام فکری خودش و هدف ما هم اینه که این دیدگاه رو همونطوری که توی منبع اومده برای شما شرح بدیم، یعنی بدون قضاوت یا تایید از طرف ما. عالیه. خب بریم سراغ اصل مطلب. از کجا شروع میکنه؟ میگه هو همه جا هست ولی نمیشه مستقیما درکش کرد، درسته؟ بله، همینطوره و ظاهراً برای همینم سوفیزم به عنوان اولین مخلوق و یه جور واسطه خلق میشه تا نور هو رو بتونه منعکس کنه. پس سوفیزم مثل یه فیلتر یا یه رابط عمل میکنه؟ یه همچین چیزی. و نکته کلیدی اولم همینه. متن میگه خدا روحش رو مستقیم به اون بدن آدم اولیه ندامیده. پس به کی دامیده؟ به انسان کامل یا همون سوفیزم که حالا توی این دیدگاه با آدم یکی در نظر گرفته میشه. پیچیده شد یکم. خب پس آفرینش چطور اتفاق افتاده طبق این متن؟ اونم خیلی متفاوته. اول خود سوفیزم از یه قطره از خداوند به وجود میاد. خب بعد همین سوفیزم شروع میکنه به خلق کردن بقیه چیزها. یعنی چی؟ یعنی ملائک، زمین، آسمون‌ها، کل هستی رو سوفیزم خلق میکنه. عجب. قبل از آدم؟ آره، قبل از بدن فیزیکی آدم. بعدش تازه یه بدنی به اسم آدم توی عالم ملک، یعنی همین دنیای مادی خودمون، ساخته میشه. و بعد سوفیزم میاد و توی این بدن آدم تجلی پیدا میکنه، انگار که اون ذات اصلیه یه لباس مادی میپوشه. چه تصویرسازی جالبی. خب پس داستان سجده نکردن شیطان چی میشه؟ اونم باید فرق کنه حتما. آره، اونم جالبه. متن میگه چون جنس شیطان از آتش بوده و خب آتش همیشه رو به بالا میره، نمیتونست خم بشه برای سجده؟ دقیقا. میگه ذاتاً نمیتونسته خم بشه. یه جور تفسیر خیلی فیزیکی و ذاتی از کارش ارائه میده. واقعاً برداشت خاصیه. صبر کنید ببینم. متن گفته شیطان همون میوه ممنوعه بوده؟ این دیگه یعنی چی؟ بله، اینم یکی دیگه از اون حرفای خیلی تکون دهنده است. به جایی که یه میوه واقعی باشه، خود شیطان رو اون عامل وسوسه انگیز و ممنوع معرفی میکنه. چطور اینو به هم ربط پیدا میکنن؟ جزئیات دقیقش توی این گزیده‌ای که ما دیدیم نیست، ولی نشون میده چطور این متن سعی داره همه عناصر داستان آفرینش رو توی قالب خودش دوباره تعریف کنه. این باز تعریف ها حتما به بهشت و جهنم هم رسیده. اوه بله، و اینجا دیگه به یکی از عجیبترین ادعاهاش میرسیم. چی؟ میگه بهشت و جهنم هنوز اصلا ساخته نشدن. چی؟ ساخته نشدن؟ پس این همه باور رایج چی؟ خب این متن کاملا مخالف اون باوره. میگه این وظیفه خود بشره که بهشت رو بسازه. وظیفه ماست؟ یعنی چی آخه؟ یعنی انسان‌ها باید با پیشرفت علمی و البته معنوی به یه سطحی برسن که بتونن توی یه عالمی به اسم عالم جبروت، که فراتر از دنیای مادیه، آره، یه بهشتی بسازن که توش سرعت از سرعت نور بیشتر باشه، زمان متوقف بشه و زندگی جاودانه ممکن بشه. وای خدای من. یعنی هدف نهایی آفرینش از دید این متن همینه؟ ساختن بهشت توسط خودمون؟ ظاهراً بله، هدف نهایی همینه. و تا اون موقع هم مرده ها توی جایی به اسم برزخ منتظر میمونن. عجب مسئولیتی گذاشته روی دوش بشر. خیلی سنگین. و اینجاست که میرسیم به اون فرق بین انسان و انسان نما که اولش گفتیم. اینو بیشتر باز میکنید؟ حتماً.
اینم یه مفهوم خیلی کلیدیه. ببینید، طبق این دیدگاه آدم، یعنی همون صوفیزم که بدن پوشیده بود، تمام علم الهی رو بالقوه توی ژنش داشته. ژن به معنای امروزی؟ نه، لزوماً بیولوژیک. بیشتر انگار یک کد اطلاعاتی یا یه استعداد ذاتی. خب این آدم با حوا آمیزش میکنه، ولی حوا اینجا یه انسان نما توصیف میشه. انسان نما یعنی چی؟ یعنی یه موجودی که شبیه انسانه ولی اون ژن یا استعداد الهی اولیه رو نداره. آها، پس بچه‌هاشون چی میشن؟ از بچه‌هاشون طبق یه قانونی که متن توضیح میده یه چیزی شبیه قوانین وراثت ولی با منطق خاص خودش. فقط یکیشون اون استعداد الهی رو به ارث میبره و انسان واقعی میشه. که متن میگه هابیله؟ بله، با هابیل یکی میدونتش. بقیهشون مثل قابیل و خواهراش انسان نما باقی میمونن. و این وضعیت ادامه پیدا کرده؟ آره، در طول تاریخ این استعداد الهی توی نسل بشر پخش شده و با انسان نماها مخلوط شده، طوری که الان دیگه تشخیص انسان واقعی از انسان نما تقریبا ناممکنه. حتی مثال پسر نوح رو میزنه؟ درسته. میگه چون انسان نما بود غرق شد با اینکه پسر پیغمبر بود. پس این انسان نما یه چیزیه که طبق این متن هنوزم هست و تشخیصش هم سخته. خب حالا با این تفاسیر نقش عرفا یا همون صوفیسم در طول تاریخ چی میشه؟ مهمترین کارشون طبق این متن اینه که انسان نما رو به انسان تبدیل کنن. چطوری؟ با کمک به شکوفا کردن اون استعداد الهی پنهان که توی بعضی ها وجود داره، از طریق همون ژن یا استعداد الهی که گفتیم پخش شده. این امکان وجود داره و یه نکته دیگه هم هست. چی؟ اینکه تمام دانش‌ها و اختراعات بشر در واقع کشف چیزهایی هستند که از اول بالقوه توی ذات آدم یا همون صوفیسم وجود داشته. یعنی ما داریم چیزایی که از قبل بوده رو پیدا می‌کنیم. انگار داریم ذره ذره اون علم اولیه رو باز می‌کنیم یا بهش میرسیم. و هدف نهایی این کشف هم لابد رسیدن به توانایی ساختن همون بهشت جاودانه است که گفتیم. از دید این متن کل پیشرفت بشر خودآگاه یا ناخودآگاه داره به اون سمت میره. خب فکر میکنم یه دورنمای کلی از این دیدگاه خیلی خیلی خاص پیدا کردیم. اگه بخوایم جمع‌بندی کنیم، صوفیسم با معنی خاص خودش نقش محوری داره تو آفرینش و تکامل. بله. بهشت و جهنم رو خودمون باید بسازیم در آینده. با یه فرق اساسی ولی پنهان بین انسان و انسان نما وجود داره. کاملا درسته. و باز هم فقط تاکید میکنیم که اینها دیدگاه‌هاییه که توی همین منبع خاص، یعنی کتاب منشأ آدم، مطرح شده. ما فقط سعی کردیم خلاصش کنیم و بدون قضاوت برای شما تعریفش کنیم. دنیای تفاسیر عرفانی و فلسفی خیلی گسترده تر از این حرفاست. این فقط یه نمونه خیلی منحصر به فرد بود. و به عنوان یه فکر نهایی برای شمایی که گوش میدید، اگه فقط برای یه لحظه این ایده تمایز بین انسان و انسان نما رو در نظر بگیریم، حتی اگه تشخیصش به قول خود متن تقریبا ناممکن باشه، این فکر چه سوالایی رو پیش میکشه؟ سوالایی درباره هویت خودمون، نگاهمون به بقیه و اون هدف نهایی که متن میگفت، یعنی ساختن یا آینده بهتر یا همون بهشت خودمون. این سوالیه که شاید بعد نباشه بعد از این بحث یکم بهش فکر کنید.